سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. تو این ویدیو یک اسنیک گیم ساده رو با هم پیاده سازی میکنیم. یه تعداد از متغیرهایی که تو طول برنامه بهشون نیاز دارم رو اینجا تعریف کردم که خب به هر کدوم رسیدیم توضیحش رو هم میدم. میخوام که از شی‌گرایی و مفهوم کلاس ها استفاده کنم تا هم یک تمرینی برای شی‌گرایی باشه و هم اینکه بازیمون رو بتونیم بهتر توسعه بدیم. خب من نیاز به کلاس فود و اسنیک و گیم دارم. خب حالا اینجا میام اینیشیالایزرشون رو هم تعریف میکنم و حالا برای فود میخوام که هر بار توی یک موقعیت تصادفی از صفحه بازیمون قرار بگیره. پس من نیاز به کتابخونه رندوم هم دارم که اون رو ایمپورت میکنیم و اینجا میگم که self، چون مختصاتمون دو بعدی هست نیاز به x و y داریم و میگیم که random.randint بین 0 تا ویتس. اینجا من ویتسو های تعریف کردم برای اندازه اون صفحه بازیمون که از همین استفاده میکنیم توی این ناحیه انتخاب بشه مقدار تصادفیمون. البته من نمیخوام که توی حاشیه بازی اون حاشیه صفحه بازیمون انتخاب بشه، پس از هر 4 طرف حالا به یک اندازه میام داخل. من اینجا به جای 0.30 میذارم، حدودا 30 واحد میام به سمت داخل. اینجا هم می نویسم منهای 30. خب این از این. حالا برای اسنیکمون هم به همین شکله. در واقع میخوایم که زمانی که بازی شروع میشه توی یک موقعیت تصادفی از صفحه بازی قرار بگیره، ولی تفاوتی که داره فقط یک مقدار نیست، بلکه ما میخوایم مجموعی از شکل‌های پشت سر هم رو برای اسنیک داشته باشیم، چون زمانی که با فود برخورد میکنه طولش افزایش پیدا میکنه. پس من فقط یک شکل ندارم، یک مقدار ندارم. میام چیکار میکنم؟ یک لیست تعریف میکنم، اسمش رو میذارم اسنیک بادی و حالا شروع بازی فقط یک مقدار هست، ولی در ادامه هر بار که به فود برخورد میکنیم به مقدارش اضافه میشه. خب این از این. علاوه بر این اسنیک من یک جهتی هم داره، یعنی هر بار داره توی یک جهتی حرکت میکنه که من اون رو هم تعریف میکنم و پیش‌فرضش رو رایت میذارم. اینجا جهت هام رو تعریف کردم، چون جهتی که قرار حرکت کنیم گفتیم که چون دو بعد هست x داریم و y. به عنوان مثال اگر رایت رو انتخاب کنیم به عنوان جهتمون، یعنی در جهت x ها داریم به سمت جلو حرکت میکنیم، پس به اندازه اسپید به x همون قرار اضافه بشه و خب y مون هم 0 هست. میزان اسپید رو هم 10 گرفتیم که هر بار به اندازه 10 واحد توی اون جهت حرکت میکنیم. برای بقیه جهت ها هم به همین شکل است. خب این از این. حالا بریم سراغ گیممون. برای گیم من میام میگم که self dot root، اون صفحه گرافیکیمون رو اول ایجاد میکنیم و میگیم که self dot root dot title و یک تایتلی هم به عنوان مثال اسنیک گیم در نظر میگیریم. self dot geometry root، البته root dot geometry که اندازه رو برای صفحه گرافیکیمون در نظر میگیریم که میخوام یک کمی از اون صفحه بازیمون بزرگتر باشه. این 500 در 500 هست، من اینو میگیرم 550 در 600. خب یه بک‌گراندی هم در نظر بگیریم self.root.config و بک‌گراندش رو میذاریم مثلا گلد، فکر میکنم بد نباشه. و یک در واقع آیکونی هم میخوایم که برنامه‌مون داشته باشه. پس من یک ایمیج اینجا تعریف میکنم، از کلاس ایمیج استفاده میکنم و اون ایمیجی که اینجا حالا از قبل در نظر گرفتم رو تعریف میکنم. میگم که اسمش هست snake.png. خب حالا این رو به عنوان آیکون برنامه میخوایم در نظر بگیریم. پس میگیم self.root call و اینجا میگیم که آیکون فوتو و self.root
روت و دات. البته اینجا هم ایمیجمون رو در نظر میگیریم و حالا میخوایم که یک نمونه از کلاس گیممون ایجاد کنیم. میگیم که گیم برابر با گیم و برای اینکه پنجره بازیمون بسته نشه میگیم که game dot root dot main loop. یک بار برنامه رو اجرا کنیم و میگیم که پایتون، اسم فایلمون هم snake game هست و اگر اجرا کنیم میبینیم که اینجا صفحه گرافیکیمون ایجاد شده و آیکون برنامه هم تغییر کرده. خب حالا بریم سراغ باقی مواردی که نیاز داریم. من نیاز به یک کنواس دارم برای اینکه بتونم حالا اون اشکالم رو رسم کنم، در واقع اون صفحه بازیم رو داشته باشم. درون روتون رو قرار میدیم self dot root و یک ویتسو هایتی که قبلا در نظر گرفتیم رو اینجا مشخص میکنیم. یک بک‌گراندی رو هم انتخاب میکنیم، بلک میذاریم و اون رو پک میکنیم self dot canvas dot pack. یه فاصله هم میخوایم که از بالا داشته باشه، یک پد وای هم در نظر میگیریم به عنوان مثال 20 واحد و یک متغیر تعریف میکنیم برای اینکه امتیازاتمون رو درونش ذخیره کنیم و پیش‌فرضش 0 هست و یک لیبل تعریف میکنیم که هر بار مقدار اسکور رو درونش نشون بدیم. اسکور لیبل برابر با لیبل و اون رو هم درونه روت قرار میدیم. یک تکست در نظر میگیریم و تکستش رو هم میذاریم اسکور 2 نقطه و مقدار اسکور رو درونش مشخص میکنیم و این رو هم پک میکنیم self dot score label dot pack. اینجا میتونیم یک رنگی رو هم برای متنش در نظر بگیریم، به عنوان مثال میذاریم بلو. و جدای از این من یک نمونه از فود و اسنیک هم اینجا ایجاد میکنم self dot food برابر کلاس فود و self dot اسنیک برابر با کلاس اسنیک. خب یک بار برنامه رو اجرا میکنم. همونطور که میبینید اینجا صحنه بازی رو هم داریم و اسکور رو هم اینجا به ما نشون میده. خب حالا اینجا ما فقط یک نمونه از این کلاس ها ایجاد کردیم اما اونها رو رسم نکردیم. اینجا هم تو اینیشیالایزرشون فقط موقعیتشون رو مشخص کردیم، x و y شون رو، اما اونها رو رسم نکردیم. حالا من میام توی کلاس گیم یک تابع تعریف میکنم به اسم آپدیت و سلف رو دریافت میکنه. در اون این آپدیت میخوام که حالا این فود و اسنیک رو رسم کنم. برای اینکه تابع آپدیت هم شلوغ نشه، چون حالا قراره در ادامه کدهای بیشتری بنویسیم، من یک کلاس یک تابع دیگه اینجا تعریف میکنم به اسم draw object و self x y یک کالر رو دریافت میکنیم و اینجا میگیم که self dot canvas dot create rectangle رو استفاده میکنیم. میتونیم از دایره هم استفاده کنیم، فرقی نداره. یک x و y دریافت میکنیم و یعنی x و y اون موقعیتش رو به create rectangle میدیم و اینجا من یک طولی رو برای اسنیک و فود در نظر گرفتم به عنوان مثال 20 واحد. حالا اینو کاملا دلخواهه و اینجا میگم که x به اضافه لنس و y به اضافه لنس. اگر با رسم شکل آشنایی ندارید، من رو توی یکی از ویدیوها قبلا توضیح دادم که لینکش رو براتون میذارم و میتونید اون رو ببینید. من اینجا حالا یک مستطیل دارم رسم میکنم که چون طول و عرضش یکسانه یک مربع میشه و رنگش رو هم برابر این کالر هست. خب حالا میام اینجا میگم که self dot draw object و x و y رو میخوایم بهش بدیم self dot food dot x و self dot food dot y و کالرش رو هم میذاریم food color که قبلا اون رو اینجا تعریف کردیم. خب حالا این از آپدیتمون، منتها تابع آپدیت رو ما اصلا اجرا نکردیم، فراخوانی نکردیم، فقط اون رو تعریف کردیم. پس من میام اینجا میگم که game dot update. یک بار اگر برنامه رو اجرا کنیم میبینیم که فود برامون رسم شده. یک بار دیگه اجرا کنیم میبینیم که کاملا تصادفی هست. خب حالا برای اسنیکمون هم میخوایم که همین
درو آبجکت رو اجرا کنیم. منتها یک نکته که هست، اسنیک ما اینجا فقط یک شکل نیست. گفتیم که در ادامه تو طول بازی هر بار که به فود برخورد میکنه به طولش اضافه میشه و خب اینجا هم یک لیست داریم دیگه، پس از حلقه فور باید استفاده کنیم. برای اینکه باز حالا تابع آپدیتمون شلوغ نشه، من یه تابع دیگه اینجا تعریف میکنم. اسمش رو چی بذاریم؟ مثلا نمیدونم درو گیم و سلف رو اینجا در نظر میگیریم. من اینو میذارم اینجا و اینجا میگم که self dot draw game رو هر بار که آپدیت رو اجرا میکنی draw game رو هم اجرا کن. خب حالا اینجا اول فود رو رسم کردیم و میایم سراغ اسنیک. میگیم که for x و y in self dot snake body. درون کلاس گیم هستیم که حالا این نمونه اسنیک رو هم قبلا ایجاد کردیم. خب من همینو کپی میکنم و اینجا این رو حذف میکنم. به جای فود کالر هم ما داریم اسنیک کالر. یک بار دیگه اگر برنامه رو اجرا کنیم میبینیم که اینجا اسنیکمون هم رسم شده. خب حالا میریم سراغ حرکت کردنمون. میخوایم هر بار آپدیتمون یعنی در واقع اسنیکمون حرکت کنه که حالا هر بار که تابع آپدیت اجرا میشه. برای پیاده سازی حرکت من وارد کلاس اسنیک میشم و یک تابع تعریف میکنم چون مربوط به اسنیک هست. درون کلاس اسنیکمون رو تعریف میکنم موو و در جهت دایرکشنمون میخوایم حرکت کنیم. خب پیشفرضمون اینجا رایت هست، در ادامه جهتمون تغییر میکنه. خب برای اینکه بخوایم حرکت کنیم من اول باید ببینم که موقعیت اسنیک من موقعیت فعلیش کجاست، در واقع اون هدش رو داشته باشم. میام چیکار میکنم؟ یک متغیر x و y تعریف میکنم. حالا اینجا بهتره بذارم x هد و y هد و اون رو برابر self dot snake body 0 قرار میدم. خب حالا موقعیت جدید رو میخوام داشته باشم. میگم که new x head و new y head. موقعیت جدید x و yش رو میخوام به دست بیارم. خب اینجا میام چیکار میکنم؟ میگم که اون موقعیت قبلی که داری یعنی x هدمون به اضافه در جهت اون دایرکشنمون میخوایم حرکت کنیم دیگه در واقع. پس میگیم که self dot direction 0 برای x مون و همینو کپی میکنیم و میگیم که y head به اضافه self dot direction y. توی اون جهت میایم حرکت میکنیم و این موقعیت جدید رو میخوایم به move اضافه کنیم. میگیم که self dot snake body چون یک لیست هست من میتونم از insert استفاده کنم. self dot snake body insert به اولش میخوام اضافه کنم چیو؟ new x head و new y head. این رو به اولش اضافه میکنم و منتها میخوام از آخرش یکی رو حذف کنم. چرا؟ چون که همیشه اینطوری نیست که با فود برخورد کنه. میخوام که فقط زمانی که با فود برخورد میکنه به طول مارمون اضافه بشه و در حالت عادی نمیخوام که این اتفاق بیفته. و چون لیست داریم با استفاده از پاپ میتونم از آخرش حذف کنم. خب این از این اسنیک بادی رو که اینجا داریم، درسته؟ خب این از این. حالا این تابع موو رو اینجا من درون آپدیت فراخوانی میکنم snake dot move. یک بار برنامه رو اگر اجرا کنیم یک اروری داریم اینجا خط 63 و مربوط به این تابع موومون هست فکر میکنم. اینجا داریم دایرکشنش رو self dot direction 0 و 1 درسته. snake body رو که درست نوشتیم. اینجا هم یک لیست کاملا درسته. فکر کنم قسمت رو اینا رو کلا باید داخل یک تاپل بذاریم که گذاشتیم دیگه. درسته. بذارید یک بار چکش کنیم. بله این قسمت درسته.
پس مشکلمون تو کدوم قسمته؟ move takes one position self رو اینجا دریافت نکرده. خب همونطور که میبینید اینجا حرکتی اتفاق نمیفته. چرا؟ چون ما تابع آپدیت رو اجرا نمی کنیم. فقط یک بار زمان اجرای برنامه اجرا میشه. برای اینکه مشکل رو حل کنیم میگیم که self.root.after. حالا با این متد after تو ویدیوی قبلی آشنا شدیم. اینجا دو تا مقدار دریافت میکنه. اولی یک عددی هست بر حسب میلی ثانیه، در واقع زمان رو دریافت میکنه، و دومی یک تابع هست که میگه در واقع این تابع رو هر 100 میلی ثانیه اجرا کن self.update. حالا اگر برنامه رو اجرا کنیم ببینیم که در جهت دایرکشن داره حرکت میکنه، منتها ظاهرا داره به طول ما اضافه میشه با اینکه ما اینجا پاپ کردیم. ببینید اینجا ما از لیستمون حذف میکنیم ولی تو کنواسمون اون شکلی که رسم شده دیگه حذف نمیشه. برای اینکه این مشکل رو حل کنیم میایم اینجا توی درو گیم self.canvas و میگیم که دیلیت کن همه چیز رو، چون هر بار که آپدیت اجرا بشه اون رو برای ما رسم میکنه. خب حالا اگر که اجرا کنیم میبینیم که داره به درستی کار میکنه. خب حالا مثلا من اگر اینجا دایرکشنم رو لفت بذارم میبینیم که در جهت لفت داره حرکت میکنه. خب حالا میخوایم که جهت هامون رو هم درست کنیم. در واقع بگیم که با فشردن هر کدوم از دکمه های بالا، پایین و چپ و راست در اون جهت حرکت کنیم. خب میگیم چیکار میکنیم؟ اول درون اینیشیالایزر گیممون میگیم که self.root.bind. اگر با مفهوم بایند کردن آشنایی ندارید من لینکش رو میذارم، میتونید اون ویدیو رو هم ببینید. و خب حالا اینجا میگیم که اگر هر کدوم از دکمه های صفحه کلید فشرده شد این تابعی که من در ادامه تعریف میکنم رو اجرا کن. اسمش رو میذارم آنکی پرس. میتونیم یک تابع تعریف کنیم و شرط بذاریم، یا اینکه میتونیم 4 تا تابع تعریف کنیم به ازای هر کدوم از اون دکمه هایی که فشرده شد، مثلا برای آپ یا حالا داون یا هر کدوم از دکمه هایی که هر کدوم از این 4 جهت که نیاز داریم. خب من یه دونه تابع تعریف میکنم، درونش شرط میذارم. تابع اسمش رو کپی میکنم و میام اینجا میگم که def onKey press self رو هم داریم و اینجا متد bind یک ایونتی رو هم برای اون تابع ارسال میکنه. پس من اون رو اینجا دریافت میکنم. حالا اینجا یک متغیر کی تعریف میکنم و میگم برابر با event.key symbol. برای اینکه بهتر درکش کنیم من اینجا یک پرینت میذارم و برنامه رو یک بار دیگه اجرا میکنم تا ببینیم کدوم دکمه فشرده شده. ببینید من دکمه آپ رو میزنم، اینجا آپ رو پرینت میکنه، down down right right left و left رو اینجا پرینت میکنه. خب من از همین میتونم استفاده کنم. میگم که اگر کی برابر بود با right یعنی کلید right فشرده شده بود، حالا اینجا میخوام جهتم رو تغییر بدم. برای تغییر جهت من میام توی تابع کلاس اسنیک هم یک تابع تعریف میکنم به اسم change، یا میتونم اسمش رو بذارم turn یا همون change direction، فرقی نداره. self و direction رو دریافت میکنیم و در ادامه میایم اون رو پیاده سازی میکنیم. خب میگیم که اگر پس دکمه right فشرده شده بود بیا چیکار کن؟ self.snake.turn و right رو براش ارسال میکنیم که این right رو اینجا تعریف کردیم قبلا. خواهیم جهت رو تغییر بدیم. خب برمیگردیم اینجا، من این رو کپی میکنم یه بار دیگه. خب اینجا الیف میذارم، پرینت هم برمیداریم. میگیم که اگر left فشرده شد بیا جهت left رو ارسال کن، اگر up بود بیا up رو ارسال کن و اگر down فشرده شد بیا down رو ارسال کن. این از این. حالا میریم سراغ تابع turn. اینجا برای اینکه جهت رو بخوایم تغییر بدیم قبلش باید بررسی کنیم که نتونیم 180 درجه تغییر جهت بدیم. به عنوان مثال اگر جهت فعلی من سمت چپ بود و کلید راست فشرده شد نتونم به سمت راست حرکت کنم، فقط میخوایم 90 درجه بتونیم حرکت کنیم. پس من اینجا باید شرط بذارم. میگیم که اگر، مینویسم بعد توضیحش میدم. میگیم که اگر دایرکشنی که حالا میخوایم تغییر کنیم ضرب در -1 و
قسمت یک اندیسه یک ضرب در منفی یک مخالف سلف دات دایرکشن فعلیمون بود. بیا تغییر جهت بده، اینجا مساویشو نذاشتم. سلف دات دایرکشن رو به این دایرکشن تغییر بده. در غیر این صورت که خب هیچ کاری نکنیم. اینجا این چی میگه؟ فرض کنید که ما دایرکشن فعلیمون هست منفی یک و صفر. خب یعنی به سمت چپ داریم حرکت میکنیم و من میام سمت راست رو انتخاب میکنم، یعنی کلید راست رو میزنم و جهتمون یعنی یک صفر رو درخواست میدم و خب اگر من بیام اینجا تابع ترن که اجرا میشه میاد اینها رو در منفی یک ضرب میکنه و میشه چی؟ منفی یک و صفر که خب این برابر با دایرکشن فعلیمون، پس دیگه تغییر جهتی اتفاق نمیافته. فقط در صورتی که مخالف دایرکشن فعلیمون باشه تغییر جهت میده. یعنی اگر به عنوان مثال اینجا باشه 0 و 1 در یک منفی یک ضرب بشه میشه 0 و منفی 1، یعنی به سمت بالا داشته حرکت میکرده و من به عنوان مثال سمت راست رو اگر انتخاب کنم تغییر جهت اتفاق میافته. خب این از این، چون برابر نیست با جهت فعلیمون. خب پس تغییر جهت هم اتفاق افتاد. یک بار دیگه برنامه رو اگر اجرا کنیم میبینیم که توی اون جهت داره هر 4 جهت به درستی کار میکنه و توی اون جهت حرکت میکنه. حالا میخوایم برخوردمون با فود رو تشخیص بدیم. میایم توی کلاس گیم و اینجا درون آپدیتمون. حالا بهتره که من به ازای هر عملی که انجام میشه یک متد تعریف کنم. میگیم که find distance. در واقع میخوایم که فاصله بین این دوتا فود و اسنیک رو تشخیص بدیم. چون مختصاتمون دو بعدی هست و x و y داریم، از فاصله اقلیدوسی استفاده میکنیم. اگر به عنوان مثال فقط x یا فقط y داشتیم خب اون دوتا رو از هم کم میکردیم و فاصله شون به دست میومد. اما چون دو بعد هست از فاصله اقلیدوسی باید استفاده کنیم که حالا اگر بخوایم فرمولش رو هم داشته باشیم اینجا سرچ میکنیم. به عنوان مثال distance between two points. خب همونطور که میبینید اینجا به ما این فرمول رو داده، ما میتونیم از همین استفاده کنیم. من اینجا کامنت میکنم، اینو اینجا میذارم. میتونیم همین فرمول رو دقیقاً بنویسیم خودمون یا اینکه از حالا کتابخونه متن استفاده کنیم که import متن و یک تابع دیست داریم درون این کتابخونه که میاد دقیقاً همین رو برای ما محاسبه میکنه. ببینید من اگر روی این تابع موسم رو نگه دارم اینجا به ما میگه که فاصله اقلیدوسی بین دو نقطه x و y رو برمیگردونه و اینجا هم فرمولش رو برای ما نوشته که دقیقاً همینیه که ما اینجا داریم. اینجا یک پی و کیو دریافت میکنه، در واقع اون دو تا نقطه رو دریافت میکنه که این دو تا نقطه مختصات اسنیک و فود هستن. برای پی میگیم که self dot snake dot snake body 0. موقعیت هدش رو میخوایم دیگه و برای کیو همیشه self dot food dot x self dot food dot y. این از این که اینجا میشه دی. منتها یک نکته‌ای که وجود داره اینجا برای دو تا نقطه مختص در واقع فاصله بین دو تا نقطه رو محاسبه میکنه که زمانی که دو نقطه هیچ فاصله نداشته باشن و با هم برخورد داشته باشن مقدار 0 رو برمیگردونه که خب اینجا در صورت این درست کار میکنه که دو تا شکلمون در واقع اسنیک و فود به هم منطبق بشن. خب ما نمیخوایم این اتفاق بیفته، میخوایم که کوچکترین برخوردی که داشتن رو محاسبه کنیم. پس میایم چیکار میکنیم؟ اینجا دی رو حالا ریترن میکنیم، میایم به اندازه طولش از این دیستنسه کم میکنیم که حالا بتونیم دقیق اون رو در نظر بگیریم، کوچکترین برخوردی رو به دست میاریم. خب این از این و حالا اینجا میگیم که اگر self dot find distanceمون کمتر مساوی 0 بود یعنی برخورد اتفاق افتاده و زمانی که برخورد اتفاق میفته میایم چیکار میکنیم؟ موقعیت فودمون رو تغییر میدیم، میگیم self dot food مساوی فود، یک فود جدید برامون به دست میاره و میگیم که self dot score به اضافه مساوی 1.
به اسکورمون هم یکی اضافه میشه. حالا یک بار اگر برنامه رو اجرا کنیم میبینیم که اینجا من اگر با فود برخورد کنم میبینیم که حذف میشه و یه جای دیگه برخوردش هم داره به درستی کار میکنه. خب حالا منتها اسکورمون آپدیت نمیشه و طول مارمون هم افزایش پیدا نمیکنه. برای اینکه اسکور رو آپدیت کنیم یعنی لیبلمون آپدیت نمیشه، میایم توی همین تاب درو گیم و میگیم که self.scorelabel.config و تکستش رو آپدیت میکنیم، همین رو کپی میکنیم و اینجا خب اینو آپدیت میکنیم. برای اینکه طول مارمون هم افزایش پیدا کنه اینجا ما پاپ میکنیم، میخوایم بگیم که فقط در صورتی که به فود برخورد نکرده بود پاپ کنه. پس برای اینکه حالا اینو بخوایم پیاده سازی کنیم من یک متغیر اینجا تعریف میکنم، اسمش رو میذارم is growing به عنوان مثال و پیش‌فرضش false هست و اینجا میگم که اگر self.is growing در واقع ناتش تو رو بود، یعنی به فود برخورد نکرده بود، بیاد از آخر لیستمون حذف کنه و حالا در غیر این صورت هم که میایم میگیم self.is growing رو به false تغییر بده. اینجا میایم چیکار میکنیم حالا توی آپدیتمون و میگیم که پس اگر با فود برخورد داشت بیا بگو self.snake.isGrowing رو برابر true قرار بده و فالسش هم که میکنیم دوباره. خب این از این. یک بار اگر برنامه رو از صفحه خارج شدیم، خب یک بار دیگه اجرا میکنیم و میبینیم که داره طولش افزایش پیدا میکنه. خب ببینید منتها اون حالا مستطیل هایی که رسم میشه یک بوردری هم دارن که میخوام اون رو حذف کنم و جدای از این میخوایم حالت باخت رو هم در نظر بگیریم. حالت باختمون حالتی است که به حاشیه های این صفحه بازیمون یا حالا خود اسنیکمون برخورد کنیم. قبلش من میام اینجا برای اینکه اون بوردرها رو حذف کنم میام اینجا توی درو آبجکت میگم که اوتلاینش رو بذار برابر با همون کالر. این از این. و حالا برای اینکه بخوایم برخورد رو هم در نظر بگیریم میایم تو کلاس اسنیک، تو گیم هم میتونیم پیاده سازی کنیم ولی چون مربوط به اسنیک هست میایم اینجا توی کلاس اسنیک یک تاب تعریف میکنیم به اسم is collision و این از این. حالت هایی که باخت اتفاق میفته رو اینجا پیاده سازی میکنیم. اول باید اون موقعیت فعلی اسنیکمون رو داشته باشیم. من همینو کپی میکنم. خب حالا میگیم که ریترن کنه چه حالتی رو اگر x هدمون کمتر مساوی 0 بود، یعنی از اون حاشیه از سمت چپ خارج شده بود، یا حالا میام خط بعدی که مرتب تر باشه، یا بزرگتر مساوی ویتسمون بود و همین رو برای وایش هم پیاده سازی میکنم. وای هدمون کمتر مساوی 0 بود یا وای هدمون بزرگتر مساوی هایتش بود، یا این حالتهایی که به حاشیه صفحه بازیمون برخورد کنیم. یا حالت دیگه هم داریم که اگر به خود بادی اون اسنیکمون برخورد کنیم، یعنی میگیم که اگر اینجا یک تاپل در نظر میگیریم x هد و وای هدمون موقعیتش برابر باشه با، یعنی توی یکی از اون حالت همون باشیم self dot snake body منتها صفرش رو در نظر نمیگیریم از اول تا از اندیس 1 الی آخر. یعنی اگر موقعیت هد اسنیکمون برابر بشه با یکی از اون موقعیت حالا بادی که داریم، حالتیه که باخت اتفاق میفته. فکر میکنم همه حالتها رو در نظر گرفتیم. یک بار برنامه رو اگر اجرا کنیم، البته این رو فراخوانی نکردیم، میایم اینجا چی میگیم درون آپدیتمون؟ میگیم که اگر self.snake.isCollision اگر برخوردی اتفاق افتاد میایم گیم اوور اعلام میکنیم. پس من توی اینیشیالایزر گیمم میام یه چیز دیگه تعریف میکنم، میگیم که self.isGame
over و پیش‌فرضش برابر false هست و اینجا میایم تعریف میکنیم، میگیم که اگر کالیژنی اتفاق افتاد self.is game over رو به true تغییر میدیم. و حالا این از این. برای game over شدن هم باید یک چیزی اینجا تعریف کنیم، یه تابع دیگه اینجا تعریف میکنیم به اسم end game و میخوایم زمانی که بازی به پایان رسیدید پیغام گیم اووری رو هم روی صفحه داشته باشیم. میگیم که self.canvas.create. البته اینجا create text داریم. canvas.create text چرا نمیاره متدش رو، خودمون مینویسیم و موقعیتش میخوایم وسط صفحه باشه. پس بیتس تقسیم بر 2 و هایت تقسیم بر 2 و تکستش رو هم میذاریم game over و اینجا هم یک فونتی در نظر میگیریم برابر با ایریال و سایزش رو هم میذاریم 50 و جدای از این دیگه نمیخوایم که نسبت به کلیدهای صفحه کلیدمون حساس باشه. پس میایم میگیم که self. اینجا self رو چون دریافت نکردیم اینجا برامون درست کار نمیکنه. self.root و unbindش میکنیم چی رو؟ همین کلیدهای صفحه کلید رو. خب این از end gameمون. میخوایم بگیم که اگر برخوردی اتفاق افتاد is game over رو به true تغییر میدیم و اینجا میگیم که اگر self.is game overمون برابر true بود به جای اینکه آپدیت رو هر بار اجرا کنه میگیم که self.root.after و اینجا هر 100 میلی ثانیه end game رو البته self.end game رو برای ما اجرا کنه. در غیر این صورت elseش میایم این رو اینجا میذاریم. end gameمون true gameمون هم اومده پایین اینجا میذاریم. خوبه. خب این از این. فکر میکنم همه چیزش اوکی باشه. یک بار اجرا میکنیم برنامه رو و اینجا میبینیم که برخوردش با فود داره به درستی کار میکنه و اگر به حاشیه هم برخورد کنیم گیم اوور اعلام نمیشه. خب اینو باید ولی بازی استاپ میشه، فقط پیغام گیم اوور رو به ما نشون نمیده. خب این رو ببینیم که مشکلمون چیه. self.canvas.create تکست رو که داریم بیتس و هایتش درسته. تکستمون فکر کنم یه رنگی اینجا باید واسش در نظر بگیریم. میگیم که فیل برابر با رد هست. خب برنامه رو اگر اجرا کنیم حالا به حاشیه اگر برخورد کنیم ببینیم که گیم اوور اعلام میشه. خب و حالا اگر که به خودش هم برخورد کنه کمی طولش رو افزایش بدیم و حالا اگر با خودش هم برخورد کنه فکر کنم باید کمی بیشتر. ببینید گیم اوور اعلام شد و دیگه دکمه‌های صفحه کلیدم هم کار نمیکنه. این از این. خب این بازیمون هم تموم شد. امیدوارم که این ویدیو هم براتون مفید باشه و تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار.